با سلام خدمت دوستای عزیزم. امروز آموزش یک مدل زیر گلدونی رو داریم که البته از این به عنوان زیر بشقابی، زیر لیوانی هم میشه استفاده کرد. برای بافت این نیاز به 2 تا نخ داریم. ما یه نخمون کوتاه‌تر حدود 40-50 سانتی متر و یه نخ دیگه‌مون بلندتر حدود 6-7 متر. میایم سر اینا رو به هم گره میزنیم و شروع به بافت میکنیم. در ابتدا اون نخی که کوتاه‌تره اون نخ رو به عنوان یه نخ ثابت قرار میدیم و اون نخمون که بلندتره به این شکل روی نخ قرار میدیم، از زیرش رد میکنیم و آروم میکشیم بالا و مرتب میکنیم گرهشو. ببینید نخ کوتاهمون به عنوان نخ ثابته، اینو از زیرش رد میکنیم به این شکل. میکشیم و اینو مرتبش میکنیم. ما تا انتهای این نخ کوتاهمون این بافت رو باید همینطور ادامه بدیم و سعی کنیم که گره هایی که میزنیم همشون به یه اندازه و مرتب باشه که کارمون قشنگ از کار در بیاد. عزیزان، بسته به این که ما بخوایم که این کارمون قطر دایره هر چقدر که بخوایم باشه، این نخ ثابت و نخی رو که روی اون گره میزنیم رو متراژش رو انتخاب میکنیم. اگه بخوایم که خب خیلی بزرگ باشه، طبیعتا باید هم نخ ثابتمون رو بلندتر بگیریم و همون نخی رو که باهاش گره میزنیم رو باید متراژش رو بیشتر بگیریم. خب بعد از اینکه کارمون به انتها رسید، میاییم این به این صورت گره میزنیم اضافه نخ‌ها رو قیچی میکنیم. خب حالا ما شروع میکنیم این رو به صورت دایره قرار میدیم روی هم و با سوزن نخت اینا رو به این شکل میدوزیم محکم.
بعد از اینکه ما اینو دوختیم به انتهای کار رسیدیم، این قسمت رو باز میکنیم، نخ‌ها رو از هم دیگه شونه میکنیم، مرتب میکنیم و اضافه هاش هم قیچی میکنیم. دوستان عزیزم، امیدوارم که از این آموزش خوشتون اومده باشه و مورد استفادهتون قرار بگیره. تا آموزش دیگر بدرود.